سلام به دوستای عزیزم. امروز نابغه بدنسازی، نابغه بیلدینگ و به حق لقب ژنرال بیلدینگ ایران برازندشه مهمون ماست مهدی جابری. مهدی صحبتی داری در ابتدا با مردم بفرمایید. سلام و عرض ادب دارم خدمت شما و همه بینندگان عزیز پیج تجربه ورزش. خوشحالم که تو برنامه شما هستم. ممنونیم ازت، خیلی افتخار دادی اومدی تو برنامه خودتون. من خیلی کیف میکنم این صحبت رو میکنم. قهرمان ماسل شو، اوورال ماسل شو، قهرمان انتخابی تیم ملی، اوورال انتخابی تیم ملی، قهرمان آسیا، اوورال آسیا، قهرمان مس المپیای آماتوری چین، اوورال مس المپیای آماتوری چین و قهرمان کتگوری پرو 212 بیلدینگ. آقا دست داره، اصلا نمیشه، واقعا باید دست رو بزنیم دیگه. هر جا بودی قهرمان اوورال. قربون شما، باعث افتخاره کنار شما و مردم عزیزمون با انرژی مثبتشون تونستیم به اینجا برسیم. 28 سال سن، همه جا اوورال. از سال 95 هم اولین مسابقه و استیجی هم که رفته بالا اوورال شده. سال 95 جوانان بودم. جوانان مسابقات رشت بود، اولین مسابقه کشوریم بود. اونجا قهرمان جوانان کشور شدم. میدونم زیاد دوست نداری به عقب برگردی و راجع به اون بحث آماتوری و اون مسائل تیم ملی ازت نمیپرسیم. یه راست میریم مسابقه MPC رومانی، جایی که دوم شدی. مسابقات رومانی خب یکی از سخت‌ترین مسابقه‌هایی که بلافاصله بعد از برگزاری مصر المپیا توی بخارست برگزار میشه. سطحش هم بسیار بالا، کسایی مثل سمسون داوودها، ناتان دیاشا، احمد اشکنانی اینا شرکت میکنن. منم اولین مسابقات حرفه‌ای که شرکت کردم مسابقه بود. خیلی تجربه خوبی بود برام. این افراد از نزدیک دیدم، چه فیگورگیریشون، چه کوالیتی بدنشون، نوع فیگورگیریشون روی سکو، همه چیشون از نزدیک دیدم. واقعا سطح و لول مسابقه اونا، سطح بدنشون ما فرق داشت. بعد از این هم بلافاصله برگشتم برنامه ریزیامو انجام دادم. بعد از اون مسابقه جالبه که آقای هادی چوپان بعد از اون مسابقه دایرکت دادن که تبریک میگم بهت، تو اولین مقام، توی اولین مسابقه که دادی خوش درخشیدی، رژیمتو صفر نگه دار، برنامه‌تو بچین، رو به جلو برو و راهنمایی که یک قهرمان ارزنده میتونه بکنه توی دایرکت من داد. بلافاصله بعد از اونم برنامه ریزیاشو انجام دادیم. به مدت 6 ماه بعدش هم توی مسابقات چین شرکت کردیم و نتیجه خوبی گرفتیم. یکی از نکاتی که راجع به مسابقات چینش هست و حالا باید بهش اشاره شه اینه که تو دسته آماتوری خودت یه رقیب چینی داشتی بردیش، تو اوورالی رقیب چینی داشتی بردی و توی 212 حرفه‌ای هم یه رقیب چینی داشتی و بردیش. خیلی کار سختیه. معمولا میدونیم که یه ذره هوای خودشون و ورزشکارای هموطنشون رو دارن، اما انقدر خوب بودی که دیگه جمع کردی دیگه مسابقه رو. به این مسابقات NPC واقعا حق‌خوری نداره. یعنی هر جایی که من حالا خودم مسابقه دادم یا دیدم واقعا حق‌خوری ندارن. اون چیزی که حقته رو بد میدن. فاصله داشتم باهاشون. شاید اگه هم سطح بودن باهاشون به میزبانشون میدادن. نفر دوم سوم هم چه تو آماتور چه تو حرفه‌ای چینی بودن. خدا رو شکر یه بدن با کیفیت برده بودیم که فاصله داشتم باهاشون. همونجا هم تونستیم نتیجه خوبی بگیریم. سوال دارم راجع به مسابقه چین، ولی قشنگترین صحنه بود که بعد از اینکه جواز مس المپیا رو گرفتی اینجوری صورتتو گرفته بودی. چی میگذشت تو ذهنت؟ ببین بعد از اینکه رومانی برگشتم و با نیما شروع کردم، خیلی اومدن فوش دادن بهم، خیلی اذیتمون کردن. همونو انرژی شد، همه رو جمع کردیم، هر روز با نیما صحبت میکردیم در مورد مسابقه. وقتی شد دستمو گرفتم رو صورتم و گفتم بالاخره شد، اونی که خواستم شد. میگن سخت‌ترین لحظه ها مثل یه فیلم از کنار آدم، از جلو چش آدم رد میشه. اون سخت‌ترین لحظه ای که اون
تو اون شرایط جوازو گرفتی اومد جلو چشمت کی بود؟ آره، همون لحظه که دستم گرفتم جلو چشمم و گفتم بالاخره شد و تونستم رو سفید بیام بیرون از این چالشی که داشتم. خیلی هم منتظر بودن اون جوازو نگیری، اون نتیجه رو نگیری. نمیدونم حالا منتظر بودن نبودن من اطلاعی ندارم، ولی خب خیلی خوشحال شدم اون لحظه. نمیدونستم باید چی کار کنم، هنگ بودم. من با نیما که صحبت میکردم مخصوصا تو فیگور جفوازو از روبرود، چقدر با اعتماد به نفس. یعنی خواهش میکنم بچه های تدوین این فیلم رو بذارن. انقدر با اعتماد به نفس جفوازو فیگور میگرفتی، واقعا میگم اینو ما کیف میکردیم. این اعتماد به نفس از کجا میاد؟ اه، من با داورا که صحبت میکردم تو مسابقات کشوری قبلا، آقای سعید براتی و آقای ابن مسعود، میگفتن که وقتی میای رو سکو یه جوری بیا رو سکو که ما حس کنیم تو اومدی اولیو ببری. اون موقع دیگه شبا که میخوابیدم توی ذهنم فکر میکردم راه رفتنم رو سکو چجوری باشه، فیور گرفتنم چجوری باشه. اینقدر باید مستحکم فیور بگیری که باید با اعتماد به نفس باشه که داور تو خودش ببینه که تو اون مقام اومدی بگیری. یه جایی هم که توی مسابقه هست سال 2010 فیلیس میگه که واقعا شاید بدن من از جی کاتلر بهتر بوده باشه ولی واقعا حق من نبود. چرا؟ چون آماده نبودم واسه اون قهرمانی مستر المپیا. تو باید اول تو خودت ببینی که میخوای قهرمان مستر المپیا بشی یا هر مسابقه دیگه ای، بعد بیای روی سکو. چقدر خوشگل صحبت میکنه. و رو اون فیگور انفرادیت هم خیلی کار کرده بودی. آره خب تو این 6 ماهی که با هم دیگه ما کار کردیم با نیما یه اتاق فیگور داشتیم که هفته 2 بار میرفتیم اونجا، کامل قشنگ فقط فیگورگیریامون رو انجام میدادیم، یه چه اتاق انفرادی. جدا برای فیگورگیری داشتی؟ بله، کلا چه فیگور انفرادی چه فیگورهای اختیاری، همشون از اول تا آخر همه راندا توی 6 ماه ما رو همه چی کار کردیم. از لحاظ ذهنی، از لحاظ روحی، از لحاظ تمرینی نشستیم با هم دیگه صحبت کردیم. من بدنمو باز کردم واسه نیما که مثلا بدن من به چه چیزی حساسه، به چه چیزی حساس نیست، فیورگیری من اینطوریه. با هم دیگه صحبت کردیم، نقطه ضعف رو رفع کردیم. خدا رو شکر جواب داد. راجع به مسابقه چین، به نظرت کسی بخواد انتقاد کنه باید به چی بگه بهت؟ اصلا انتقادی وارد هست؟ به نظر من نه. چرا باید انتقاد بکنه؟ مسابقه بوده رفتیم، مسابقه دادیم، گرفتیم، اومدیم. چرا باید انتقاد کنه؟ همیشه کیف میکنم باهات صحبت میکنم چون خیلی راحت صحبت میکنی. از اولین جلسه هایی که دعوتت کردیم و من اصلا شوکه فقط تو دوربین نگاه میکردم. یه صحبتی هست میگن آقا بدن اردبیلش بهتر از بدن چین بود. راجع به این بخوای خودت صحبت کنی، نظر من نیست نظر من کاملا برعکسه، چون بدن فوق العاده بردی چین. راجع به این بخوای صحبت کنی چه جوابی میدی؟ شما اگه برین عکسای منو ببینین توی مسابقات اردبیل، من پشتم آبدار بود. اگه امتیازی هم گرفتم از جلو و بغل گرفتم، یا به ژنتیکی که خدا بهمون داده. خدا رو شکر. اه، ممنونم از اول خدا که همچین ژنتیکی به من داده. کمر باریک، زیر بغلای پهن، پای بزرگ. از جلو و بغل من کات بودم ولی پشتم آبدار بود. شما اگه برین عکس‌ها رو نگاه کنین کامل مشهوده. ولی مسابقات چین من فیبر باسنم هم در آورده بودم. این جواب. ام پی سی هم که فیبر باسن انگار خیلی امتیاز توی پوان داره. مسابقات NBC وقتی برمیگردی پشت، داور اول باسنت نگاه میکنه. از پشت نگاه باسنت فیبر یا نه. چرا؟ چون میگه چقدر ریاضت کشیدی. باسن هم آخرین جاییه که کات میشه. هر کی کات باسنش بیشتر باشه تو چشم داوره. بعد میرن سراغ جزئیات دیگه ای. اتفاقی که برای تو افتاد یه شاهکار بود. اولین ورزشکاری که تو 212 کارت حرفه‌ای گرفته، بعد همونجا اومده جواز گرفته. به نظرت اگه یه مربی خارجی این کارو کرده بود،
چقدر فرق داشت الان با نیما خانزاده؟ اگه 10,000 تا فالوور داشت الان شده بود 100,000 تا. خیلی هم تو صفحه نوبت برنامه بودم فکر کنم. ما مردم ایران یه کمی غریب پرستیم هممون، چه خود من باشه چه کسای دیگه. نمیدونم، نیما یه آدم واقعا دلسوزه، واقعا من خیلی دوستش دارم. نه فقط واسه من، همه شاگرداش، حتی توی اون چینم که بودیم مدام داشت همه شاگرداش رو چک میکرد. مثلا به خاطر اینکه من اذیت نشم میرفت بیرون باشه، مثلا میدید 3-4 ساعت نمیومد تو اتاق، چرا بقیه شاگرداش رو کوچ کنه. همون لحظه هم بقیه شاگرداش توی مغولستان مسابقه داشتن. دلسوزه، باهات صحبت میکنه، مشکل داشته باشی برات حلش میکنه اگر در توانش باشه. بعد یک مشاور بسیار قویه از لحاظ روحی. شما اگه روان و روح درگیر باشه، نه عضلات رشد میکنه، نه میتونی غذا بخوری، نه میتونی خوب بخوابی، هیچ جونه کاری نمیتونی انجام بدی. یه صحبتی هست میگن که مهدی جابری انقدر ژنتیکش فوق‌العاده است، هر مربی باش کار کنه مهدی قهرمان میشه. خب ببین، من اگه ژنتیکم خوبه باید یکی باشه که راهو به من نشون بده. نیما نشون داد. من راضیم ازش، اذیت نشدم به هیچ عنوان تو رژیمم. من تو رژیمم 20 روز قبل از اینکه بریم چین من عقد کردم، مراسم گرفتم. فکر کن من چقدر حالم خوب بوده. ازدواج کردم تو وسط رژیمم، 20 روز مونده به مسابقه. فکر کن من چقدر حالم خوب بوده. یه صحبت هست میگن اونی که میگه زن نمیگیرم به سال نکشیده زن میگیره. راجع به ازدواجت نوشته بودم اصلا آقا من زن نمیگیرم و من اصلا نمیتونم و من اصلا 1000 تا از این صحبت ها اینطوری کردی، اما به یه سال نکشیده بعد اون صحبتات خوشبختانه ازدواج کردی. چی شد ازدواج کردی؟ قدیم گفتن که شطور یه بار دم خونه آدم میشینه. وقتی اون یه نفر میاد تو زندگی و میبینه همه جوره پایته، همه جوره کنارته و باهاش خوبی خوشی، چرا باید بذاری از دستت بره؟ امیدوارم که پایدارم باشین. یه سوالی ازت میخوام بپرسم. خیلی ریلکسی، یه جورایی یه مرد یخی طوری، خیلی نمیخوره بهت احساسی باشی. الان نامزدی دیگه، من عقد کردم. همون دیگه دوران عقد و نامزدی و اینا، مثلا شب بخیر و صبح بخیر و اینا میگی؟ چرا نباید بگم؟ نه مثلا نمیخوره واقعا به مهدی جابری. این خیلی خوش. بدنسازا فقط گندن ولی دلشون خیلی کوچیکه. نه من، هممون. شاید از دور یکی میبینه بگه چقدر خشن، این احساس نداره، ولی واقعا دل نازکتر و مهربونتر از بدنسازا ما نداریم. تا حالا آخرین هممون، باری که همه گریه بدنسازا کردی یادته که بوده؟ گریه که نه، گریه مشکل خاصی نداشتم. نه کلا اشک شوقم نمیریزی، کلا خوشحال میشی. آره خوشحال. برای همین میگم مرد یخی دیگه، یعنی جواز مس المپیا رو گرفته و تو فرودگاه خیلی ریلکس، انگار مثلا رفته مثلا حوزه شمال غرب قهرمان شده، همونو داره میاد بره خونه، خیلی ریلکس. و ببین من روالی که دارم میرم جلو انواع دکتر دارم، چه دکتر تغذیه باشه آقای ظرافتی، چه دکتر پوست باشه و مو آقای دکتر دولتی، و چه تراپی باشه خانم دکتر مهتابی. همیشه میرم صحبت میکنم، میگم که چرا من هر وقت یه جایی قهرمان میشم اون ذوق و شوقشو ندارم که بقیه دارن. مثلا طرف خودشو میزنه زمین، اشک میریزه فلان اینا. گفت اگه تو به این بسنده او کنی هیچ وقت نمیتونی مرحله بالاتر رو ببینی. میگی خب بسه دیگه، اینجا بسمه. ولی من سعی میکنم رو به جلو برم. من همون لحظه ای که از چین برگشتیم، همون فرداش دوباره برنامه ریزی ها رو کردیم واسه یه مسابقه بعدی. چند تا وعده آزاد خوردی؟ چون الان دیدم فیله میخوری پرسیدم و من وعده آزادم چیدم پیتزا و همبرگر و اینا. اونجا که واقعا غذاهاشون خیلی بد بود مجبور شدیم فست فود بخوریم چون مطمئن تر بود غذاشون. ولی خدایی عجب میوه هایی داشتن. میوه. خب میوه چی دوست میوه داری مثلا؟ استوایی بودن، میوهاش آناناس. میوه آناناس واقعا خوشمزه بود و اونجا مجبور شدیم تا برگردیم همبرگر و اینا بزنیم. ولی به مزینگه رسیدیم و صفر کردیم رژیم و ایشالله توی کارا. چیت هم چیت خاصی توی داری؟ رژیم که باشم با
کشور خودم باشم، چیت من چلو گوش چلو ماهیچه است. اصلا آدمی نیستم که سمت فست فود برم یا سمت شیرینی برم یا هر چیز دیگه ای. خیلی بخوام هوس شیرینی بکنم، خودم پنکیک و کیک رژیمی درست میکنم با پروتئین وی و ایزوله و سفید تخم مرغ و اینا خودم درست میکنم، خیلی بخوام بخورم. راجع به تغذیت یه بار تو جبه سیاه گفتی که من خیلی غذا میخورم، بله. حتی گفتی مشکل خیلی از افراد اینه که غذاخور نیستن. یه ذره برامون باز میکنین رژیم غذایی تو؟ خب از صبح که من پا چند میشم، وعده است؟ به خدا یه جوری من بگم شاید یه سری بیان مسخره بکنن یه چیزی بگن، سیرمونی ندارم من. مثلا هرچی میخورم هی گشنمه. بعد غذا هم بعد غذا نیستی؟ هم نیستم. یعنی فیله نخوری نه نمیدونم. نه. الان تو یه روزت پروتئینایی که استفاده میکنی چی هست بیشتر؟ اه، بیشتر سعی میکنم از مرغ استفاده کنم. فیله مرغ، سینه مرغ، سینه بوقلمونه، شترمرغ بیشتر من دوست دارم تا گوساله اینا. ماهی و میگو خیلی دوست دارم. و اگه توی برنامه غذاییم هم که چیده باشه مربیم، سفید تخم مرغ که اصلا دوست ندارم، یه جوری درستش میکنم که بتونم بخورمش، همون کیکیش میکنم، به صورت کیک در میارم. یکی از دوستای صمیمیت هم خیلی ماهی سالمون میخوره. سالمون و اینا نیستی اهلش زیاد؟ سالمون. ماهی سالمون نروژی. والا نه، سالمون نروژی نزدیک دیدم، نمیدونم چیه، نمیدونم چه شکلیه، گرون هم هست، پولش هم ندارم بخرم. میگم میگم یه دوست فوق العاده صمیمی داره مهدی جابری که عاشق ماهی سالمونه. راجع به نظم تمرینت خیلی صحبت میشه، دیسیپلینی که مهدی جابری داره. نیما هم اینجا میگفت تایم دقیق تمرینش هیچ موقع ترک نمیشه، خودش برنامه ریزی جوریه که میدونه، یعنی اون کسایی که با تو باشگاه بدنسازی هم میدونن آقا فلان ساعت الان مهدی جابری میاد، اگه نیاز باشه 2 وعده تو روز تمرین کنه، تایمش دقیقه و خیلی راجع به دیسیپلینت صحبت میکنن. اینو برای ما بگو، انگار مثلا مثل یه ارتشی عمل میکنی. آره، من رأس ساعت 6 صبح بیدارم، حالا چه دوره آفم باشه، چه حجمم باشه، چه کاتم باشه، رأس 6 بیدارم. و اون ساعتی هم که نیما به من میگه باشگاه باش، رأس همون ساعت باشگاهم. نیما هم نگه رأس ساعت تمرین خودم تو باشگاه خودمم. و پلن تمرینی مگه 2 وعده باشه، 3 وعده باشه، قشنگ سر ساعت میرم، سر ساعت میام، سر ساعت میخوابم. چرا که اگه شما نظم نداشته باشین تو این رشته، هیچ وقت پیشرفت نمیکنی، همه کنار هم. اگه یه جای بلنگه شما رشد نمیکنی. خواب که یکی از مهمترینش، شما سر ساعت باید بخوابی. تغذیه که از نون شب واجب تره به همه واسه یه آدم عادی. ریکاوری بعد تمرین تو چند دقیقه باید تموم بشه. مثلا تمرین که ما میکنیم، رأس اون تایمی که باید تمرینم تموم بشه باید تمومش میکنم، تموم نشه ولش میکنم. چون دیگه بیشتر از اون بخوام به بدنم فشار بیارم، دیگه میره توی تخریب عضله. باز رب تمرین تموم شد مکملمو بعدش سریع بخورم، سریع غذامو بخورم، رأس ساعت دوباره وعده های پشت هم پشت هم پشت هم غذامو بخورم. همش نظمه، این رشته همش نظمه. نظم نداشته باشی رشد نمیکنی. به به. خیلی فوق العاده، یه دفعه هم استوب میزنه. مهدی، سربازی پرمخاطره ای هم داشتی، زیاد راحت نبوده. راجع به سربازی و دوره سربازی و اون سختی هایی که کشیدی بگو برامون. سربازی من خدا رو شکر، خدا آدمای خوبی سر راه ما قرار بود داد. من سال 95 قهرمان جوانان کشور شدم. بعد از اون سال 96 یه مشکلی داشتم، نتونستم مسابقه بدم. سال 97 اومدم تو بزرگ سالان، 24 سالم بود. اولین مسابقات کشوری بزرگ سالان که شرکت کردم دوم شدم. اردو تیم ملی هم که دعوت شدیم اونجا، من چون پاسپورت نداشتم نمیتونستم برم و خط خوردم، باید میرفتم سربازی. یه بزرگواری هست به اسم آقای مجید نظرخانی، تمام ورزشکارای نامبروان بدنسازی ایران سرباز ایشونن. هر کسی که فکر کنه واقعا پیشرفت میکنه، ایشون میاره زیر نظر خودش توی سربازی خدمت میکنن. دیگه شما نیازی نیست مثل یک سرباز عادی بری پست بدی، بخوای بری حضور بزنی یا هر چیزی.
میای پیشش، شما رو میفرسته پادگان تربیت بدنی ارتش به عنوان سرباز قهرمان خدمت میکنی. یه ارج و قربی پس برای بدنسازا. آقای نظرخانی اگه اشتباه نکنم، من چیزی که یادمه محسن صمدی رو یادمه، بهروز تابانی و ایوب بسامی، سپر حاجی قربانی، نمیدونم سامان الفتی، یه خدمت عجیب غریبی کرده ایشون. حالا حتما اگه میبینم فیلم ما رو، ما دعوت میکنیم تشریف بیارن جعبه سیاه، چون واقعا فکر کنم یه جعبه سیاه فوق العاده باشه ایشون، راجع با این همه قهرمان کار کردن. و اضاف و اینا هم که نخوردی، چون من میخوره اضافم چون دیر اخلاقت. رفتم خدمت اضافه خوردم، ولی خب خدا رو شکر حالا خدمت ما یه جوری بود، خیلی راحت بود. من توی سربازی هم رژیم گرفتم، میخواستم مسابقه بدم. اون موقع یک هفته قبل از مسابقه کرونا اومد و مسابقه لغو شد. اون موقع یادمه که مسابقه پاور لیفتینگ هم بود. آقا مجید اومد پایین از پله ها گفت مهدی مسابقه لغو شد. گفتم نه چطور؟ خب مسابقه لغو شد، کرونا اومده همه مسابقه لغو شد. چیکار کردی اون وقت؟ هیچی دیگه، رفتیم شهرستان یا با هوایی عوض کردیم و دوباره رژیم گرفتیم. کرونا که همین داشتیم دیگه کرونا، ولی خب مسابقه ها رو هم برگزار میکردن اگه یادتون باشه، با ماسک بچه‌ها میرفتن رو سکو. آره دیگه رژیم رو گرفتیم و تا سربازیم تموم شد. سربازیم تموم که 3 سال پیش تموم شد. توی این 3 سال گذشته تا حالا من 6 تا مسابقه دادم که توی این 6 تا 5 تاشو تونستم اوورال بشم. یکیش هم که رومانی بود که نایب قهرمان شدم اونجا توی یه ذره مسابقات نام اروپا. قهرمانی هم ببین داستان داشت. میتونستن بهم بدن، ولی خب بعد از مسابقه تموم شد سرداور ما هم تریک بود، اگه شما بشناسین سرداور مستر المپیا بود. رفتیم باهاش صحبت کردیم، گفت من میتونستم بهت بدم ولی تو باید بری روی عضلات پشتت بیشتر کار کنی، برو کار کن بیا سری بعدی میگیری. اومدم و با برنامه‌ریزی دقیق تر رفتیم مسابقه و هم کارتو گرفتم و هم جواز. الان جواز مس المپیا داری. طرفدارا اهالی بدنسازی چه توقعی باید داشته باشن ازت؟ ما دوستان به ما لطف دارن، همیشه به ما پیام میدن، میگن که ما دوست داریم تو رو سکو مستر المپیا ببینیم، یه روزی طلای مستر المپیا رو بیاری. ما هم همه تلاشمون همینه دیگه، الان کار و تو زندگیمون همینه. کار ویزات در حال آره انجامه. کار ویزا در حال انجامه. به نظرت بری رو استیج المپیا چه نتیجه کسب میکنی؟ واقعا نمیدونم چون ندیدمشون از نزدیک. من اولین باری که رفتم رومانیا نزدیک دیدم، خیلی تجربه خوبی شد واسم. تو بکسته چیز عجیب غریبی دیدی از اینا؟ فقط کات خوب، ما ایرانیا از همهشون بهتریم، اضافه هم داریم. اونا فقط کاتشون با ما فرق داره، یه کات خوب میارن رو ولی سکو. عمق کاتشون بیشتر عمق بچه. کاتشون و اون کیفیتی که میارن رو سکو با ما فرق داره، وگرنه ما همه جوره از اونا بهتریم. دلیلش چیه این؟ من فکر میکنم که اینا زندگیشون یه کمی آرومتر از ما ایرانی هست. مثل ما دغدغه زندگی رو ندارن، تمام ذهن و فکرشون تمرین کردنه. من تو این 6 ماه واقعا تنها مسابقه ای بود که دغدغه درآمد نداشتم. اسپانسرم همه جوره بهم کمک کرد، همه جوره منو آقای ساپورت، فیزی. بله همه جوره منو ساپورت کرد، از لحاظ مالی و مکمل و اینا، و نیما هم که از لحاظ تمرینی و حالت روحی روانی کمکم کرد. فقط فکر و ذکرم شده بود تمرین کردن و تمرین کردن و تمرین کردن که نتیجهش هم شد همین. اردبیل که اومدی اوورال شدی، اونجا هم دغدغه مالی اونجا داشتی؟ که صبح تا شب تو باشگاه بودیم کار میکردیم، شاگردگیری و اینا واسه. یعنی بالا سر شاگرد بله میشمردی؟ بله آقا 3 تا 12 تا 1 2. بله. کسی بگه نکردم الکی گفته، همه ما کار کردیم، حالا چه از کارگریش باشه تا مربیگریش همه کردن. سخت نیست برای مهدی جابری بالا سر یه آدمی که خب مثلا کار خودم کردن میگم که عیب نیست، ولی خب سختی تو رژیم. مخت میره ولی. آره تو سختی رژیم و اینا همه دارن دیگه، ولی خب خدا رو شکر، خدا رو شکر، خدا آدمای خوبی تو زندگی من سر راهم قرار داد، باعث شد که الان همه زندگیم بشه فقط تمرین کردن. خدا رو شکر. من با آقای علی تبریزی مهمونمون بودن تو جعبه سیاه،
صحبت که میکردیم گفتن آخرین نسل از اون بیلدینگ طلایی کشور ما همین آقای جابریه. فیلماتو نگاه کرد، عکسو چقدر تعریف کردن. چرا دیگه بیلدینگ خوب نداریم؟ ما بیلدینگیامون خوبن. ببین توی ایران داستان بین خوب و خوبتره. ما همه بچه‌هامون خوبن خدایی. بیلدینگ های گرد منظورم ها، اون خب بدن اون های دیگه گرد فوق العاده. حالا بچه های حرفه اون که اصلا خدایی همه جدا. خوبن، ولی خب برمیگرده به ژنتیک. همه زحمت کشن، همه همون کاری که ما میکنیم اونا هم میکنن. شاید یکی کمتر یکی بیشتر، ولی خب قضیه همون سختگیش دارن، ریاضت کشین همه دارن دیگه. برمیگرده به ژنتیکه که طرف بیشتر بهتر بهش جواب میده، اون مکملی که میخوره، اون غذایی که میخوره. یه نفر کمتر بهش جواب میده. و یه جا گفته بودی پول خرج بدنم و اگه میدادم میتونستم ماشینه فوق العاده ای سوار شم. خب آره، خرج بدن من در ماهی 100 میلیونه. شما 100 تومن جمع کن چی سوار میشی؟ آذرای کالیفرنیا دیدیم تا آخرین بار، چقدر هم بهت میومد ماشاءالله. بیژن بود رنگش اگه اشتباه نکنم. اون آره مال دوستم بود، نه من خودم 206 دارم. جا میشی آقا؟ به سختی. بریم سر سوالای کوتاهمون، خیلی هم زیاده تعدادش. 3 تا بیلدینگ کاری که دوست داری پسند مهدی ایرانی یا جابری. خارجی؟ 3 تا ایرانی بگو، 3 تا خارجی. هادی چوپان، اولیش فیلیس، به به. رونی کولمن. همین 3 تا. وچه تشابهشون چیه؟ هادی چوپان، رونی کولمن، فیلیس. خب هادی دوست دارم بدنشو، زیباه خیلی. بعد اصلا این بدن اینقدر چکش خورده، آدم وقتی فیگور میگیره آدم لذت میبره از دیدن این بدن. جعبه سیاه قبلی ازت پرسیدم وقتی که هادی قهرمان شد سوال چی بود تو مستر المپیا. حتما فیلم های آرنولد کلاسیکشو دیدی. بعد قهرمانیش چه حس و حالی داشتی خودت؟ اصلا غرور میکردم دیگه. راهو باز کرد هادی، یه کاری کرد که ما ایرانیا بفهمیم که مستر المپیا دست نیافتنی نیست. با تلاش، با برنامه ریزی میتونی بهش برسی. و راجب صحنه جواز گرفتن تو چین که میگه ازم پرسیدم کجایی هستی، اونم همیشه برامون بگو. آره، از سکوک اومدم پایین، ازم پرسیدن که کجایی هستی، گفتم ایرانیم. همونجا میگفتن که هموطن هادی چوپانه. هادی چوپان یه کاری کرده که تمام بدنسازا ایرانو بشناسن، ایرانو به همه نشون داد. شما اگه پیج مستر المپیا رو ببینین، استقبالی که از هادی میشه توی پیجشون هست. میخوان نشون بدن که هادی بدنسازی رو داره به دنیا نشون میده، همه مردم رو جذب کرده و این باعث افتخاره. واقعا وقتی شنیدم که ما ایرانی ها رو به اسم هادی میشناسن بدنسازا رو، باعث افتخارمون بود. حالا باش صحبت یه کردیم. ترسی توی بدنشون هست دیگه. وقتی یه ایرانی دیگه بیاد رو سکو میترسن دیگه ازش. واقعا مثل ما زحمت نمیکشن. یعنی چی؟ مثل ایرانی ها زحمت نمیکشن بقیه بدنسازا. ما خیلی ریاضت میکشیم، خیلی سختی بیشتر میکشیم. باز همین ایرانی ها تو هر مسابقه‌ای که میرن، چه آسیایی باشه، چه جهانی باشه، چه جواز باشه، چه مستر المپیا باشه، شما نگاه کنی ایرانی ها الان حرف واسه گفتن دارن. و اشاره هم کردی ما تو بحث ویزامون، تو بحث شرایط آماده سازیمون اصلا برابر نیست اصلا شرایطمون که با اونا. برابر نیست. یعنی هادی چوپان بعد 4 ماه بچه‌شو میبینه، بعد اونور یه فیلمی میدیدم میگفتن درک بهترین صحنت، میگفت من از استیج اومدم همسرمو در آغوش کشیدم. حالا هادی چوپان 2-3 ماه قبل میاد، 2-3 ماه بعد برمیگرده و واقعا شرایط برابر نیست. ولی ماها کیف میکنیم به داشتن شماها. یعنی وقتی رو استیج میبینیمتون، درسته بدنسازی یه رشته انفرادیه، ولی وقتی میبینیم مهدی جابری صورتشو گرفته، جواز المپیا تو دستش توی یه کشور خارجی، اولین افسوس رو میخوریم که چرا تو کشور خودمون همچین مسابقه نیست. بچه ها بیان همینجا با خودشون با همدیگه مسابقه بدن، جواز بگیرن. اینقدر سختی 14 ساعت مهدی جابری تو راه نباشه، تو فرودگاه اصلا خواب بودی، هم تو هم اگه نیما. 2 دقیقه با هم صحبت نمی‌کردی همون سرپا من خوابم میبرد. اصلا میگم واقعا سختیه رو تو چشات معلوم بود. من به مهدی جابری گفتم قهرمان ایران، قهرمان آسیا، قهرمان. گفت
مرسی، ممنونم ازت. واقعا دیدم مثلا حوصله‌شو نداشتی، ولی میگم ما کیف میکنیم، واقعا دل یه ایران شاد میشه. و الان یه خبری شنیدیم که 18 میلیارد تومن جایزه قهرمانان المپیک ورزش کشورمونه. واقعا هم به همه بچهای ایران میرسه، تو هر رشته ای بهشون میرسه، بیشتر از این 18 میلیارد میرسه. ولی بالا غیرتا این 18 تومنه رو باید به هادی چوپان هم میدادن. یعنی هر چی خودش داره، ماشاءالله لنکروز سوار میشه کیف میکنیم. یعنی از هیچی، واقعا از همون گچکاریه اینا رو هادی چوپان درست کرده. ولی بالا غیرتا اون 18 میلیارد به هادی چوپان هم میرسیده. کاش واقعا مسئولین همچین نگاه ویژه‌ای داشتن به این بچه‌ها. الان 5 تا ما کلا تو بین 80 میلیون ایرانی 5 نفر رو داریم که قراره برن آمریکا مسابقه بدن. آیا ویزاشون در بیاد، آیا ویزاشون در نیاد؟ الان مهدی جابری که اینجا نشسته خیلی حیفه. باید الان مثلا برنامه‌ش این باشه که آقا من برم شانکلاریدا میاد، نمیدونم کمال عبدالسلام میاد، نمیدونم پیرسون میاد. باید ذهنیتش برای اونا باشه، نه اینکه بگه آقا ایشالله کار ویزام بشه، ایشالله وقت سفارتم بیاد. امیدواریم واقعا این مسائل حل شه، چون حق بچهای ما واقعا این نیست. دمتون گرم، بازم میگم دمت گرم. ما اون فیلم چین تو کامران یه آهنگی هم گذاشته بود، امین تتلو روش میخون، فوق العاده بود. یعنی واقعا ما اون حس رو میدیدیم. شاهان هم دیدی دیگه کامل، یه چیز گذاشته بود، داره دایم جواز مثل المپیا داره. امیدواریم که مثل داییش قهرمان فوق العاده باشه. دوست داری پاهات شبیه کدوم قهرمان باشه؟ من اصلا دوست ندارم بدنم شبیه کسی باشه. دوست دارم همیشه بهترین ورژن خودم رو درست کنم. دوست دارم خودم رو درست کنم. دوست ندارم شبیه این باشم، شبیه اون باشم. خیلی ولی دوستان شبیه تو باشن. لطف دارم. و کاترین بدنی که دیدی؟ هادی چوپان. کدوم مسابقه؟ مسابقه گرند پریکس کره. 212 پوند وایساد اونجا. آره خب وزنش پایین‌تر بود دیگه. آره فکر کنم با چیزم مسابقه داد، با فلکس لوئیس. آره فلکس لوئیس یه دوره با اون مسابقه داد و یه دوره بعدش هم که رفت ماشاءاللهش باشه قهرمان شد. زیباترین فیگور ایکس؟ هادی چوپان. هادی چوپان واقعا همینه. واقعا خوشگل ترین جفت بازو؟ بازم هادی چوپان. فیگور فکر کنم خودت همون خفن ترین فیگور تو اون هفته فیگور. بهترین فیگورم جفت بازو. جفت بازو از روبروه. اسطوره مهدی جابری، کسی که مهدی جابری ببینه وقتی خسته است، وقتی تمرین بهش فشار آورده، اون عکس اون قهرمان رو ببینه، فیلمش رو ببینه، بگه آقا بسم الله یه ست دیگه بزنم. بازم هادی چوپان. دمت گرم. اینقدر دوستش داری؟ آخرین باری که دیدیش؟ من آخرین بار هادی سال 95 مسابقات تبریز دیدم، انتخابی تیم ملی جهانی اسپانیا، که اون دیگه سال آخر هادی چوپان بود، تو تیم ملی بود که اونجا رفت مسکو کارتشو گرفت و رفت تو حرفه‌ای. از همون موقع هم، حالا اون موقع ما تو بدنسازی نبودیم، ولی فکر کنم از همون موقع هم استیج گردون و اصلا به وجد بیاره سالونو. بله کلا از همون سال اولی که مسابقه داد کلا کارشو بلده. منم حالا یکی از اون فیگورایی که مهدی یادمه، همیشه هم گفتم اون فیگور جمعی که تو اردبیل بعد اوورالی یه دادی هم داری میزنی، چقدر فوق العاده است. یعنی عجب فیلمی گرفته کامران و کیفه، واقعا کیفه. مهدی 10 سال از سنت کم شه یه ساندو بهت بدن؟ چرا کم بشه؟ 5 سال دیگه میگیرمش. جدا؟ بله. شما 6 ماه پیش از من پرسیدی چیکار میخوای بکنی؟ بهت گفتم که میبینی یه روز بری المپیا، گفتی 4-5 سال دیگه جواز میگیرم. 6 ماه پیش این حرفو بهت زدم. بله. تو 6 ماه جوازشو گرفتم. با برنامه ریزی باشی، بخوای هر چیزی میتونی به دست بیاری، فقط باید براش بخوای تلاششو بکنی، نه اینکه تا لنگ زور بخوابی باید بگی ای چرا من نمیرسم. یا پاشو کارشو انجام بده یا بخواب و خوابشو ببین. میگن شانس مال کسیه که تا آخرین لحظه تلاش کرده. این آقایی که روبرو ما هست و تو دوربین میبینین 28 سالشه، متولد 74. شاید نخواد بگم مثل خیلی از بدنسازا سختی‌هایی کشیده که شبا شاید تو باشگاه هم خوابیده، اما اولین بدنساز تاریخیه که رفته 212 پوند قهرمان شده، اوورال شده، جواز المپیا گرفته. و تو برای
خیلی الگویی. یعنی یه وقتا من ازت راجع به نظم تمرین و این چیزا پرسیدم، شاید برات خیلی تکراری باشه، ولی خیلیا که این فیلمو میبینن ازت الگو میگیرن، خیلیا خودشونو همزاد پنداری میکنن با تو و فوق العاده ای. واقعا میگم اینو فوق العاده ای. عادت ندارم تو مسابقام زیاد تعریف کنم، معمولا نقد میکنم بچه‌ای که روبرون میشینن، اما بی‌نظیری دیگه. بدترین بی‌عدالتی که تو حقت شد. دوپینگی لبنان که اعلام کردن دوپینگیه. مهدی جابری بهش گفتن که یه صحبت اومد میاد کرمان انتخابی تیم ملی، بعد بهش گفتن چون دوتا اوورالی داری یه راست بیا اردو. روزی که گفت میخوام برم MPC مسابقه بدم، فدراسیون خود دوپینگ کرده بله. و اصلا قشنگ نبود اون کاره. خب واقعا فدراسیون خودش رو خراب کرد و شد یه پشیمونی برای من که چرا برای این فدراسیون با این ریاست من مسابقه دادم، چرا اصلا اومدم مسابقه دادم، چرا اصلا مستقیم نرفتم NPC که اینجوری با من بازی کنن. اصلا چرا مشکل چی بود، چرا این کارو کردی؟ آقا دوست ندارم بیام فدراسیون شما مسابقه بدم. شما هیچ ارزشی برای ورزشکاراتون قائل نیستین، هیچ ارزشی. ولی من الان دارم با یه تیمی میرم مسابقه با یه پیام، تمام چیزهایی که نیاز دارم دم در اتاقمه. من رفتم چین یه پیام دادم، سیب زمینی شیرین، 10 دقیقه بعد دم در اتاقم بوده. مرغ راسته فلان، 10 دقیقه بعد دم در اتاقم بوده. تنها دغدغه من اونجا تمرین کردن، آبگیری، بارگیری بوده. وقتی این همه داره به من محبت میشه، ارزش منو میدونن، چرا واسم جایی که ارزش منو نمیدونن؟ باید جایی بشینی که ارزشتو میدونن. من یه ملی پوشم اونجوری در حق من کردی. من یه جا گفته بودی مسابقه آسیایی من پلوپز برده بودم، اون گوشت و مرغی که حالا استفاده میکنم قبل مسابقه هم با خودم برده بودم، ولی میگفتید خیلیا این کارو نکرده بودن و گشنگی کشیدن و گفتید تو کیسه مشما غذا از رستوران و هتل برمی داشتم میبردم اتاقشون. آره گفتیم دیگه، حالا هر چی بگیم که صدامون به جایی نمیرسه واقعا. چند بار بگیم کی گوش میده، کی به فکر ماه. پس باید خودت رو تو عوض کنی، بری جایی که بهت ارزش میدن، بهت بها میدن. بزرگترین اشتباهی که کردی و برگردی به عقب انجامش نمیدی؟ واسه ریاست الان فدراسیون مسابقه نمیدادم. این بزرگترین اشتباه بزرگترین زندگی اشتباه شده؟ زندگی این بود که برای این ریاستی که الان هست مسابقه دادم. قبلی خیلی خوب بود، ریاست قبلی خیلی خوب تر از الان بود. مثلا چی کار میکرد آقای پورعلی؟ حداقل یه کم بیشتر ارزش قائل بود واسه ورزشکاراش. شما اگه نگاه کنی یه جایزه‌ای داشتن، سکه‌ای میدادن بهشون. شما اگه به قدیمی‌ها بپرسی تا سال 2017 بهشون سکه میدادن. دلار هم گفتی بعد مسابقه آسیایی ندادم، یه دلارم که 200 باش دلار میدادن تو انگار. ببین پول تو جیبی تو باید بهت بدن، آره چیزی که همه باید رو ورزشا حتی به پاسپورتت بهت بدن، خبرنگارا هم میدن. که اصلا ندادن اونو. اونم ندادن. اونم ندادن. چی بگم مثلا خیلی حالا عجیب. طرف میخواد بیاد بگه که تو فلان جا تو لبنان فلان پول گرفتی. آقا مسابقات حرفه‌ای 3 ساعت بعد از مسابقات آماتوری بود، گفتی بیا شرکت کن، جایزه داره. منم شرکت کردم، جایزه‌شو بردم. مگه جیب شما رفته؟ مگه تو به من دادی؟ 200 تومن هم اردبیل دادن بهت دیگه. 200 تومن هیئت اردبیل به من داد، آقای بشیری. آقای بشیری به من داد، نه فدراسیون. اه، آدم بد غذایی نیستی، تو صحبتات هم گفتی. با سفیده تخم مرغ چطور کنار میای؟ قبلا هم گفتم که از سفیده بدم میاد، ولی خب روال پختش دیگه یاد گرفتم. سفیده رو میام جدا میکنم از زرده با سیب زمینی پخته. سیب زمینی پخته رو رنده میکنم توش با یه سری ادویه ها و نمک دریایی قاطی میکنم، با روغن زیتون قاطی میکنم، کف مایتابی میذارم زیرشو کم میکنم، کیک میشه. خیلی هم خوشمزه در میاد. همچنان غذاهات و اینا رو خود درست میکنی؟ میکردم، الان دیگه خانومتون زحمت خانوم میکشه؟ هم هست، وقتی نباشن سر کار باشن مادرم که زنده وقتی باشن. میاد تهران کمکم میکنه، شهرستان رو کلا. زنده باشن. راجع به این قهرمانی ها اینا، خانواده مادرت مادرم که شاید بگم چقدر فرودگاه مد... خوشحال بودن؟ مدیونم همه به مادرم. چطور؟
یه ذره بازش کن برام. تمام لحظه هایی که من رفتم تمرین و اومدم و خونه بودم و غذا خوردم پای من بوده. 0 تا 100 بود. و میخوام ازت بپرسم تا حالا زمین خوردی؟ به بگی صفر نخوردم صفر. که دروغه. بعضی جاها آدم اینقدر ناامید میشه از زندگیش که فکر میکنه هیچی نداره، ولی خب اون لحظه باید جمع کنی خودت دیگه. و سخت‌ترین لحظه‌ای که تونستی ازش رد شی چه لحظه‌ای بوده؟ کی بوده؟ اون لحظه هایی که واقعا هیچی نداشتم و سعی میکردم به آرزوام یکی یکی برسم. چی دلگرمت میکرد؟ امید. به چی امید داشتی؟ به اینکه میتونستم یه روزی بهترین جایگاه رو داشته باشم. شاید الان اون بهترین جایگاه رو نداشته باشم، ولی یواش یواش بهش میرسم. خیلی از افرادی که حالا بزرگ شدن اومدن جایگاهی برای خودشون کسب کردن میگن آقا من تو دوران کم سن و سالی نوجوانی میدیدم یه شمه هایی رو که من به همچین جایی رسیدم. تو چی رو تجسم میکردی ببین برای ما خودت؟ یه خانواده بسیار پر جمعیتیم. ما تو خانوادهمون 15 نفریم، فقط پسر و دختر. با نوا بخوای حساب کنی نزدیک، نوا این ور حساب کنی سر 50 60 نفر در میاره. برای اینکه تو خانواده میخواستیم دیده بشیم باید یه کاری میکردیم که تشویقمون کنن. واسه همین همیشه تلاش کردیم یه کاری بکنیم که ما رو ببینن. این باعث شد که ما هر باری تو هر زمینه‌ای که به چالش کشیده میشدیم یه حرکتی بزنیم که بتونیم همون چالش سربلند بیرون بیاییم. میگن کسی که آرزو نداشته باشه صبح از خواب بیدار نمیشه. بزرگترین آرزو چیه؟ خوشبختی. خوشبختی میتونه شامل همون گرفتن سانده باشه، میتونه خوشبخت باشی، میتونه سلامتی باشه، میتونه خانواده باشه، همه چی کنار همیشه خوشبختی. خوشبختی تو همه زمینه ها. فوق‌العاده. و اینو بچه همون گفتن ازت بپرسیم راجع به کات باسنه، این ژنتیکیه یا با تمرین میشه درستش نه، کرد؟ کات باسن تمرینیه. ژنتیک شاید یه سریا ژنتیکی داشته باشن، ولی هر چیزی رو با تمرین کردن میتونی در بیاری. حالا چه کات باسن باشه چه هر چیز دیگه ای، با تمرین کردن در میاد. و تو صحبتات گفتی پشتم تو مسابقه چین به نسبت اردبیل خیلی بهتر بود. اینو بچه ها پرسیدن که چی کار کردی که اون پشت رو، و خودت گفتی تو رومانی هم سرداور گفت میتونستم بهت اولی بدم ولی دومی میدم که رو پشتت کار کنی بیای. چی کار کردی؟ چه تمرینایی کردی رو خب ببین، پشتت که درست شد؟ آنالیزی که من و نیما با هم دیگه داشتیم تو فیگورهای جلو و بغل، من جلوتر از عضلات پشتم بودم. ما اومدیم تمرینات رو گذاشتیم، ماکسیموم رو گذاشتیم روی تمرین کردن رو عضلات پشت. یعنی بیشترین فشار تمرین شد من در هفته یک بار بیشتر جلومو تمرین عضلات جلو رو تمرین نمیدادم، بقیهش برمیگشت به تمرینات پشتم. بگم شاید تو این 6 ماه اگه مثلا بخوای بگم من 100 بار تمرین جلو کردم، 1000 بار تمرین پشت کردم. اینقدر تعدادش فرق داشته؟ اینقدر تعدادش فرق داشت. هر کسی یه نقطه ضعفی داره یه نقطه قوتی. شما نقطه قوتت رو ولش کن، خودش دستم بهش نزنی همون قوته. برو رو ضعفت کار کن. ضعف رو قوی کنی جلو هم قوی تر میشه. کدوم حرکتش برات سخت بود؟ حرکت پشت تو مخت بود؟ ای من بابا بازی رو زیاد با باید بزن. لیفت کشیدن موافق نیستم. از لیفت کشیدن خوشم نمیاد. آین رامبد هم میگه کمر رو پهن میکنه لیف حالا کشیدن. کمر رو پهن میکنه، من کمر درد میگیرم وقتی لیفت میکشم. اصلا دوست ندارم حرکتشو، ولی بازم میکشم. معمولا با اسمیت هم میکشم که زیاد به کمرم فشار نیاد. یه صحبتی هم کنم با دوستت مسعود قدیریان. تو برنامه ما بودین، شب عید بود، لایو آنود کلاسیک هادی چوپان. اونجا یه کلکلی با هم کردیم، گفتیم برج 3 مسابقه بدیم. تو رفتی جواز گرفتی و مسعود اومد انتخابی تیم ملی و اصلا موفق نبود و دعوت نشد به تیم ملی. خب دیگه چی میتونیم بگیم دیگه. انشالله که موفق باشه تو زندگیش. و این صحبت که آقا چرا دو به پرو شرکت نکرد، بچه ها تو برنامه قبلی ما گفتن که آقا خب این 6 ماه پیش من استارت مسابقه رو زدم. روال کارمونم واسه چین بوده. وقتی اومدم چین کارتمو گرفتم، جوازمو گرفتم و دارم میرم مستر المپیا،
باید بیام الان استراحت کنم، یه پاکسازی ریز کنم، شروع کنم دورم و برم کارهای ویزامو انجام بدم؟ واسه چی باید برم دبی پرو واسم؟ من باید بدنمو بهتر کنم واسه مستر المپیا. دبی پرو چی داره من واسم؟ جواز داره که من جوازمو گرفتم، دبی پرو هم وای میسم، سال بعدی دبی پرو هم وای میسم. اصلا تو بگو جمهوری چک، تو بگو اصلا رومانی، تو هر بگو جا باشه، نیجریه. هر جا باشه میرم مسابقه میدم، هر جا باشه. به این حرفا برات اصلا گوش میدی؟ برات اصلا مهمه؟ برام مهم نیست. ببین از 6 ماه پیش خیلی به من فوش دادن، اصلا واسم مهم نبود. گفتم میرم کارتو میگیرم، جوازه میگیرم، ببینم اون موقع شرمنده حرفاتون میشین یا نه. رفتم گرفتم و اومدم. واقعا شرمنده نشدین اینقدر به من فوش دادین؟ کارمو کردم، جواب نتیجهش هم گرفتم. چی با خودت مثلا شرمنده حرفای خودتون نشدین؟ الانم میگن دبی پرو برو مسابقه بده. هادی فکر چوبان، کنم مس هادی المپیا هم چوبان، بری قهرمانشو بگم بیا پرو ببین یه چیزی مسابقه رو بده. بگم، هادی چوبان قهرمان مستر المپیا شد. همین آدمایی که دورشن خب برگشتن گفتن که مستر المپیا قبل نیست، این اگه کنار فیلدیس وای میساد چی میشد؟ ببین شما هر چی بشی بازم یه چیزی هست که بگن. پس من چه معنی میده من به حرفای منفی واکنش نشون بدم؟ کسایی که منو دوست دارن تاج سر منن، نوکریشونو میکنم، دستشونو میبوسم. کسایی هم که نه به ما فوش میدن و فلان اینا، هم بازم ما دوستشون داریم ولی حرفاتون واسمون مهم نیست. و گفتی که بهم توهین شده. بدترین توهینی که بهت کردن چی بود؟ دلت شکست، رفت رو مخت. اینکه چرا ما ایرانی پشت همدیگه نیستیم که پیشرفت کنیم، چرا همو میکوبیم. من علی تبریزی، استاد علی تبریزی تو برنامه‌مون گفتن که ما انقدر بدن خوب داریم تو ایران که از اونوریا خیلی جلوتریم، ولی تو چند تا ریزکاری همیشه کارا اشتباه میریم. همون قضیه است که بهت گفتم ما ایرانی از اونا بیشتر هم داریم، بله. ولی اونا یه کات خوب میارن رو سکو. چرا؟ اونم به خاطر دغدغه زندگیشونه، ذهنشون آزاده، همه فکر و ذکرشون تمرین کردنه، ولی ما اونا رو نداریم. مطمئن باش ایشالله پات برسه به مثل المپیا، یه ایران میشینن مسابقت رو ببینن. یعنی یه ایران منتظر اینن که ببینن رو استیج چی کار میکنی، کیف کنیم هممون، همه 80 میلیون ایرانی اگر نبینن هم خبرش رو ببینن کیف میکنن. همونطوری که به هادی چوپان افتخار میکنیم، امیدوارم به شما هم همین حسه هستش. امیدوارم بری بهتره کنی واقعا. خیلی برام جالبه اینو بدونم که برداشتت هم مثل المپیا چیه؟ به نظر چه اتفاقی میفته بری؟ رقیبات کیان؟ به نظرت کدوماشون رو شکست میدی؟ من واقعا نزدیک ندیدم. من فقط احمد اشکنانی رو نزدیک دیدم تو شناختم 212 پوند. دارید طبیعتا راجبشون دیگه، آره شون کلاریدا و بچه قول. شناخت دارم از ولی از نزدیک ندیدمشون که اه، ملکی ذهنم باشه که وقتی تمرین میکنم چی هم من از اونا عقب تره. خیلی خوبم، خیلی خوبم. یه صحنه فوق‌العاده که همیشه ما یادمونه و بیشتر از هادی چوپان عزیز یادمونه، اون روز ثبت نام مسابقه مس المپیاست که شماره بچه‌ها رو میدن باهاش عکس میگیرن. بی صبرانه منتظر این استایل با اون سویشرت مس المپیا رو بپوشی و شمارت رو بگیری و مطمئن باش هاج و واج میمونن خیلی از بدنسازای خارجی. همون جوری که متی وقتی تو مسابقه ماسل شو اوورال شد، کوین لبرون ازت یه فیلم میگیره تو پیجش میذاره که بله ببین چه پدیده ای رو شده. بله. مطمئنیم این صحنه مثل المپیا تکرار میشه. من روزی هم که چین بودین به نیما زنگ زدم، گفتم نیما خیلی دلشون، خیلی ها هستن که دلشون نمیخواد شما نتیجه بگیرین، ولی دعا میکنیم براتون و انرژی میفرستیم ان دست پر بیان. مطمئنیم مثل المپیا هم یه شاهکاری تکرار میکنیم. به امید خدا گفتم که هر کاری که با برنامه ریزی و تلاش باشه بهش میرسی، کار نشد نداره. دمت گرم. بریم سراغ آیتم تیم رویای بیلدینگ. از 65 بیایم بالا، 5 کیلو 5 کیلو بچین. 65 نمون کی بوده؟ 65 معمولا حالا تو برنامه ما آقای مصطفی دین محمدی رو انتخاب میکنن. یه 65 بودن که 5 6 سال عضو تیم ملی بودن و شناختی قهرمان ازش ندارم آسیا. و متاسفانه. 70 مبین کریمی
مبین کریمی. 75 امید سلیمانی. امید سلیمانی. 80 علی رستمی. علی رستمی. 85 85 85 کیا رو داریم؟ بابک اکبرنیا. بابک اکبرنیا. بابک اکبرنیا فیوریت خودم هم هست. 90 90 ابی ارزشمند. 95 هم مهدی ارزشمند هم بهزاد تنگسیری. بهزاد تنگسیری. 100 محمد نوروزی. محمد نوروزی و مثبت مرتضی روشنضمیر و مجتبی ناترکی. عجب تیم فوق‌العاده‌ای، چه مثبتایی هم، مثبت فوق‌العاده. و امیدواریم که واقعا مثل خودت از این بیلینگ‌های گرد فوق‌العاده بازم بیان ببینیم، چون ایران دیگه سرزمین ژنتیک بدنسازیه. امیدواریم ببینیم. میبینیم به نظرت؟ اگر راه ویزا باز باشه مطمئنا مستر المپیا مال ایرانی هست. یعنی میشه یه روزی مثل مسابقه کشوری مثلا 20 تا 25 تا ایرانی برن اونجا؟ آره چرا نشه. گفتم که ما هیچی کم نداریم. چه اولی اون صحنه قشنگ باشه، همتون تو بک استیج ایرانی‌ها کنار هم شوخی کنیم، بگیم بخندیم، فوق‌العاده میشه. خیلی قشنگ. خیلی قشنگه. امیدوارم که واقعا این مشکل ویزا حل شه و ما دلمون به حداقل ترین چیزا خوشه و امیدواریم این اتفاقه بیفته. مرسی ازت اومدی تو برنامه ما. میدونم خیلی برنامه‌ریزیت سخت و داری کارهای آماده سازی تو انجام میدی. صحبتی اگه داری، حرفی اگه ما سوالی ازت نپرسیدیم، تریبون در اختیارت. یه تشکر ویژه دارم از اسپانسر عزیزم آقای علی فیضی و محسن توکلی که همه جوره پشت من هستن. دستبوسشونم. کاری کردن که الان همه دغدغه و فکر و ذکر من فقط تعمیر کردن باشه. یه تشکر خیلی ویژه هم دارم از برادر عزیزم نیما که واقعا خیلی دوستش دارم و مثل برادر پشتمه. آرزوی موفقیت دارم واسه همه بدنسازای عزیزمون. آرزو میکنم که همه‌شون رو روی استیج مستر المپیا ببینم، چون جهانی آسیایی دیگه واسه بچهای ما خیلی کوچیکه. فوق‌العاده است. یه آرزو بی‌نظیر. اسم اسپانسرشو خیلی میاره مهدی. گوشیت هم فکر کنم گم میشه اونجا تو چین، یه دونه برات میگیره. نه گوشی برام نگرفت. مسابقه که اومدیم ایران یه جشن قهرمانی برای من و جعفر گرفت توی پالادیوم و همونجا هم $2000 به من داد و گفت برو هر گوشی که دوست داری واسه خودت بخر. دمشون گرم. ممنونیم از آقای علی فیضی و همه عزیزانی که تو مجموعهشون هستن. دمتون گرم. حمایت میکنیم ورزشکارا رو و واقعا یه لایک بزرگ دارین، یه جورایی دارین فدراسیون حرفه‌ای‌ها رو شما دارین تشکیل میدین و امیدواریم که همچنان پرقدرت برین جلو و بقیه بچهای حرفه‌ای رو هم زیر بال و پر بگیرین. دمتون گرم واقعا. مرسی بازم ازت که تشریف ممنونم از آوردی. شما آقای فتحی و آقا کامران عزیز که این پیج قوی رو راه اندازی کردین. ما بچهای ما رو به همه نشون میدین. واقعا زحمت میکشین. دستبوس شما هم هستیم. تاج سری. یه جمله برای ما بگو. ایشالله رفتی روی استیج مستر المپیا، ما این فیلمه رو میذاریم، میگیم آقا روزی که مهدی جابری معلوم نبود ویزاش میاد و خیلی داستانهای دیگه. این جمله رو تو برنامه جعبه سیاه گفت. اینو بگو ما بعد از استیجت ایشالله بتره کنیم مستر المپیا رو، این فیلمو پخش کنیم. صحبتی اگه هست تو این دوربینه فکر کنم قشنگ‌تر هم در بیاد. تو این برنامه الان اینجا نشستیم نمیدونیم ویزامون در میاد در نمیاد، ولی خب همچنان ما رژیمو نگه داریم سفت و سخت. خیلی فشار رومونه، چه از لحاظ جسمی، روحی، روانی. در میاد آخرش ویزا، میریم رو سکو اسم ایرانو میتره کنیم اونجا. دمت گرم. ما بی صبرانه واقعا منتظریم که دوباره ببینیم اسمتو بخونن، نفر اول اینجوری صورتتو بگیری و به به چی بشه چه شبی بشه. امیدواریم که این اتفاق بیفته و انرژیش هم از همین الان میدیم. آقای علی فیضی و بچه‌هاشون ویزای وحید باتپی هم در آوردن. امیدواریم امسال ویزای بهروز در بیاد، جعفر قفا نژاد، مهدی جابری، هادی چوپان که سلطانه و وحید باتپی. 5 تا ایرانی برن مس المپیا رو ان شاءالله مدالا رو درو کنن بیان. دمت گرم. به امید خدا. ممنونم از شما. چاکریم.